रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. که این تصمیمتون احساسیه و این تصمیم روی زندگی شما، زندگی بچه ها و زندگی خانواده هاتون تأثیر منفی میتونه داشته باشه یا نه؟ فکر میکنه این تصمیم درسته و هنوزم تصمیمتون همونه؟ خیلی خوب. حالا باید تصمیمتون رو مشخص کنین تا من و دادگاه تصمیم نهایی رو بگیریم. خانم سارا، من بلال فرزند هاشم با تمام عقل و حواسم در حضور این شاهدان شما رو از زندگی مشترکم خارج کرده و طلاق میدم. اینجا رو امضا بزنین. خواب में बस झूमती है जिंदगी, दुख सुख तो आते जाते हैं, मैं दुख ही क्यों झेला हूँ. पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ, रुख पे लिखी है. گلزار پسرم زود باش، دیر میشه. بلال، اولین باره دارم اینجور طلاق نصف نیمه ای رو میبینم. مامان ما دیشب در این مورد مفصل حرف زدیم، باز دارین تکرارش میکنی؟ گلزار پسرم دیر شد. اومدم بابا. این پیرهن تو چرا اینطوری پوشیدی؟ زود باش درستش کن. بابا عجله میکنین دیگه، من اولین بارم نیست که مدرسه میرم، قبلانم میرفتم. هر وقت کامل طلاق گرفتی اون وقت میومدی اینجا. مامان طلاق کاملا میگیریم، عجله نکن. حرفمو گوش کن و بعد برو. زن دیگه حق نداره پاشو اینجا بذاره. مامان منم نمیخوام زنم به اینجا بیاد، حتی نمیخوام تو زندگی من باشه. بریم، ما دیرمون شده، باید بریم. خداحافظ. مامان شما که حتی حرف زدنم بلد نیستی. اگه من جای شما بودم یه جوری باهاش حرف میزدم، جواب دادن که هیچی، حتی جرئت نمیکرد نفس بکشه. به نظر من بلال راست میگه. ولی مامان من فکر نمی کنم. شما مگه زرنگ بازیاشو نمیبینین؟ آقا با اولین دستمزد سری رفت بچه‌شو مدرسه ثبت نام کنه. قبل اومدن به خونه ما که مدرسه نمیرفت، اما حالا که اومدن اینجا خیالش راحت شده و به جای اینکه بچه رو بفرسته مغازه کار کنه میفرسته مدرسه. دیگه خودتون قضاوت کنین مامان. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ به حرفم گوش نکردین نه؟ افروز نمیدونم که یاد میگیری که سرت تو کار خودت باشه. شما که یاد گرفتین که سرتون تو کار خودتون باشه. میدونین چیه؟ من پیش مامان و بابا قسم خوردم که اگه شما طلاق گرفتین خودم با داداش بلال ازدواج کنم. تو چی گفتی؟ شما گفتین که من ازدواج نکردم.
شوهر و بچه و غم زندگی مشترک رو ندیدم. نمیتونم نصیحتتون کنم. برای همین ازدواج میکنم. با همون آدمی ازدواج میکنم که ازش فرار کردیم. اون بچه هایی رو بزرگ میکنم که ولشون کردیم. من بهتون ثابت میکنم که در زمان مشکلات چطور میشه در کنار همسرت از شرایط سخت عبور کنی. مامان نباید به سرت ضربه میزد، چون با زخمی شدن سرت عقلتم از دست دادی. امروز که این حرفو زدی افروز، ولی در آینده حتی به شوخی هم نگو. مامان، شما به این فکر کردین که اگه داداش بلال کامل تو این خونه مستقر بشه چه بلایی سرمون میاد؟ تو که منو نگران کردی دختر. مامان، من دارم چشماتون رو باز میکنم. دارایی بابا فقط همین یه خونه است. اون احساساتی شد و اینجا رو ترک کرد، اما الان عقل سر جاش اومد و میخواد ارث و میراثش رو پس بگیره. ولی از لحاظ قانونی که صاحب این خونه هست. مامان ببینین، اگه میخواین قانون رو وسط بیارین باید بارو بندیلمون رو جمع کنیم و از اینجا بریم. اون وقت مجبور میشیم بریم خانه بی سرپرستان، چون اگه داداش زنشو بیاره تو این خونه اول از همه من و شما رو از این خونه بیرون میندازن. واسه همین قبل از اینکه آواره بشیم باید یه فکر به حال خودمون بکنیم. دختر کی میتونه من از خونه شوهرم بیرون بندازه؟ آفرین مامان، منم همین قدرتتون رو میخوام. در کنارش به منم اعتماد داشته باشی. آخه شما خیلی ساده این مامان. داداش بلال میتونه شما رو خام کنه ولی منو نه. از اینجا به بعد من هر کاری کردم شما فقط ساکت تماشا کنی، به هیچ وجه دخالت نکنی. باشه مامان. بفرمایید چایی. گوش کن دختر، اون مزخرفاتی که امروز به خواهرت سارا گفتی رو دیگه ازت نشنوم. پس شما هم شنیدی؟ نه تنها شنیدم بلکه فهمیدم که تو واسه پشیمون کردن و منصرف کردن سارا داری این کارا رو میکنی، ولی من نمیذارم موفق بشی. کی بهتون گفته واسه منصرف کردنش این کارا رو میکنم؟ من واقعا میخوام با داداش بلال ازدواج کنم. دختر یه احمق، مگه نمیدونی که با شوهر خواهرت نمیتونی عقد کنی؟ تا وقتی خواهر تو عقدش باشه بعد از طلاق میشه با شوهر خواهر ازدواج کرد. آخر یه روز تو رو میکشم دختر. شما باید قبل از به دنیا اومدنمون ما رو میکشتید، چون با وجود زنده بودنمون بازم اسیر شماییم. ملیحه و سارا که عروسک خرم شب بازی شما، قبول کنین یا نه اونا از زندگی لذت نمیبرن. مزخرف میگی. تو چه دشمنی با من داری؟ آخه تو چی میخوای؟ ازدواج با داداش بلال. اصلا یه لحظه صبر کنین. من جلوی چشمتون بهش زنگ میزنم تا شما باورتون بشه من الکی حرف نمیزنم. فکر کردی من میذارم این کارو بکنی؟ به جز گوشی راههای ارتباطی دیگه‌ای هم هست. شما نمیتونین جلومو بگیرین. خفه شو دختر یه احمق. من دیگه آب از سرم گذشته. حق تو میذارم کف دستت. تو باید زندانی بشی. اگه بابا دلال بخواد ازت دفاع کنه همون بهتر که از بی‌غیرتی بمیره. حقت از بس که زبون درازی کردی. ماما خواهش میکنم بابا. خواهش میکنم. به همه بی احترامی میکنه. دیگه حق نداری سارا رو اذیت کنی. درو باز کنی. دیوونم کردی. خواهش میکنم بابا. اجازه نداری حتی نزدیکش بشی. بابا خواهش میکنم.
اینجا رو باش چرا پسر اینقدر منه. دنبالم اومدین؟ همه رفتن فقط من اینجا موندم. خیلی معذرت میخوام عزیزم. امروز یه خورده دیرم شد. حالا بگو روز اول چطور بود؟ خیلی خوب بود. راستی بابا کی واسم سرویس میگیرین؟ پسرم دارم پول سرویس رو جور میکنم، ولی تا اون روز وقت ناهار میام میبرمت خونه. اگه وقت ناهارتون دنبال من بیاین پس کی ناهار میخورین؟ خب من تو 5 دقیقه میتونم ناهار بخورم عزیزکم. باشه پس دیگه لازم نیست واسه سرویس من پول جور کنی. اینجوری هم منو مدرسه میگیرین هم برمیگردونین. تو خیلی زرنگی پسرم. بریم بریم عزیزم. آفرین. سارا خانم، بله آقا. کار کردن رو پروژه دیگر رو ول کنین. نوبت کار کردن رو پروژه اصلی رسیده. چه پروژه آقا؟ چند ماه پیش من یه پروژه به مشتری نشون دادم، چون آدمای بزرگی بودن جوابی ندادن، ولی الان با رئیس تماس گرفتن و 3 روز بعد میخوام جزئیات پروژه رو ببینن. ولی آقا من که هنوز تجربه‌ای ندارم. من بهتون یاد میدم، نگران نباشید. من وظایفتون رو واسه اون پروژه براتون ایمیل میکنم. کارهای بزرگشو من انجام میدم. تا 3 روز دیگه هم دیر وقت کار میکنین و یعنی حتی وقتی تو خونه رفتین هم کار میکنین. لپتاپ رو میتونین ببرین. حقوق اضافه کاری هم دریافت میکنین. خیلی خوبه. سارا خانم، من و رئیس توقعمون ازتون بالاست. لطفاً ناامیدمون نکن. باشه؟ بله چشم. ممنونم. و لطفاً تا 3 روز دیگه جلسه همونو کنسل کنین. فقط پرونده های مهم و واسه امضا کردن بیاریم پیشمون. باشه؟ ممنون. بله حتما. داری چی کار میکنی؟ مگه من بهت کار نسپرده بودم؟ آخه مشقام زیاد. پس کارای خونه رو کی میخواد انجام بده ها؟ نکنه اون بابات؟ بعدن میرم. خب مگه من نوکرتم که هر لحظه بیام و بهت یادآوری کنم ها؟ چرا اینجوری بهم زل زدی؟ انبر چه خبره؟ داری چی کار میکنی؟ خیلی پسر بی‌ادبیه. فقط یه کار بهش سپردم ولی بی احترامی کردن به منو شروع کرد. خیلی خوب الان میرم پولشو بده. کجا میخوای بری؟ دخترم، کسی اینجا نیست؟ چی شده دخترم؟ عزیز دلم، بیا. کسی با یتیما هم اینطوری رفتار نمیکنه که تو با دختر من رفتار میکنی. مگه من باهاش چیکار کردم؟ فقط یه لحظه رفتم تو اتاقم. فقط یه لحظه؟ اون شیری که روی تختش ریخته شده نشون میده خیلی وقت اونجا نبودی. اگه اینقدر نگرانشی خب ببر پیش مامانش. مگه من خدمتکارتونم که هی بهم دستور میدی؟ من میخواستم اینو با خودم ببرم سر کار. میدونستم کسی از بچه مردم مراقبت نمیکنه. نمیدونم چرا به حرف مامان گوش دادم. مامان افروز رو بیارین بیرون. این کارتون اصلا درست نیست. پس تو بگو چطوری مانع کاراش بشم. من اینو نمیدونم، ولی من نمیتونم این اوضاع رو تحمل کنم. مگه من میتونم؟ فکر کردی من با رضایت خودم این کارو میکنم؟ سارا، افروز هم دیگه برای مامان راهی نذاشته بود. تو چی میخوای ها؟ که با اون شوهر دخت کنه؟ چی میگین مامان؟ اون فقط تهدید میکنه. امکان نداره این کارو بکنه. من تهدید نمیکنم. حالا که شما از بلال طلاق گرفتین من باهاش ازدواج میکنم. بفرما. من از چنگال اون جلادی دختر رو هنوز نتونستم رها کنم که دومیش الان دیوونه اون شده. نه دیوونه اونم، نه عشق و علاقه‌ای بهش دارم. من فقط دلم برای بلال و بچه‌های آبجی سارا میسوزه. بالاخره که بلال یه زن دیگر رو میاره بالای سر بچه‌ها.
پس چرا من اون زن نباشم؟ بعد تو میپرسی من چرا زندانیش کردم؟ دخترم حیوانای وحشی رو تو قفس و دیوونه ها رو تو اتاق زندانی میکنن. حالیت شد؟ آفروز، آخه تو چرا اینقدر داری همه رو عذاب میدی دختر؟ مامان درست میگه. بگیر غذاتو بخور، ولش کن. مگه امروز با بچه چی کار کردی که اعصاب بلال اینقدر خورده؟ آها، پس داداش شما رو حسابی پر کرده. برو بیارش اینجا. مونا رو برده تو اتاقش. چرا من بیارم؟ خودش بیاد دخترشو بذاره پیشم. اگه بری بلندش کنی بیاریش که نمیمیری. ولی مامان اونم نمیمیره اگه بیاد بچه رو پیشم بذاره. تو چرا نمیفهمی؟ اون الان عصبانیه. اونی که باید عصبانی باشه منم. اون بوده که منو دعوا و سرزنش کرده. این که چیز جدیدی نیست. چرا ناراحت شدی؟ یعنی من همیشه سرزنششو بشنوم و تحمل کنم؟ دختر عزیزم، مامان شما چرا همش کاری میکنین من در مقابل داداش کوتاه بیام؟ اون موقعی که خیلی بهش نیاز داشتیم اون پسر کجا بود؟ امروز بچه‌شو گریون دید، الان تازه غمو احساس کرد. همین دخترشو همیشه رو چشمام میذارم ولی هیچ وقت ازم تشکری نکرد. حتی شما هم ازم تعریف نکردی. من تا حالا هیچ تشکری نشیدم مامان. خیلی خوب باشه نرو. من که فقط میخواستم شما رو آشتی بدم. اینقدر ناراحت نباش عزیزم. نه ایمیل آخری نه، اون ایمیل 3 تا مونده با آخر رو که فرستادین با اون یه ایمیل دیگه هم هست که به هم دیگه ربط دارن. اونو بازش کنین. آخه چرا اون؟ اول بازش کنین. الان فایل باز کردم و داره دانلود میشه، چیکار کنم؟ اون فایلی که باش مرتبط هست رو هم باز کنین. باشه. خوبه. حالا تو صفحه شماره 4 خط 5 نه خط 6 هر چی نوشته است رو کاملا حذف کنید. حذفش کنم؟ بله حذفش کنید، چون ما ندونسته در مورد ضعف پروژمون حرف زدیم، نمیتونیم درست توضیحش بدیم و خب این یک نقطه ضعف برای مشتری است. براتون یه چیز دیگه میفرستم و بعد خط 5 اونو جای خط 6 بنویسین. استاره خانم من خودم میتونم این کارو بکنم، ولی هدفم اینه که در کنار انجام کار روش درست رو هم یاد بگیرین. باشه آقا، برام تو واتساپ بفرستین. ممنونم. دخترم چرا اتاقت روشن بود؟ اومدم ببینم چی کار میکنی. مامان بهتون گفته بودم که 3-4 روز باید شب و روز کار کنم. آقا عابد یه پروژه مهم بهم داده. دخترم واسه این آقا عابد چرا میخوای اینقدر بیخوابی بکشی؟ چقدر میخوای ثواب جمع کنی؟ ولی مامان فقط من این کارو نمی کنم، آقا عابدم همینطوره. این پروژه بیخوابم نمیکنه، بلکه اتفاقا به نفعمه، چون فکر میکنم این پروژه اون خلایی که بین من و آقا عابد هست و میتونه از بین ببره. باشه به کارت برس. اینو تایپ کنم بهتره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بابا من میخوام دوباره برگردیم خونم. پسرم اونجا خونه ما نبود. پس یه خونه جدید اجاره کنیم و بریم اونجا زندگی کنیم. از حالا اینجا خونه ماست. اما بابا من نمیخوام اینجا بمونم. چرا؟ هیچی بابا، نمیخوام اینجا بمونم. اون مونا رو چی؟ بابا مونا رو اون اتوی داغ، این اتوی داغ رو صورت خواهرت میذارم. گلزار پسرم چی شده؟ چرا اینقدر نگرانی؟ چیزی نیست بابا، فردا صبح باید برم مدرسه. من خواب میمونم، میخوابم.
بلال پسرم، عزیزم این بچه رو چرا میخوای ببری سر کار؟ من دیگه به کسی اعتماد ندارم مامان. بابا شما مونا رو با خودتون ببرین. ازش خیلی خوب میتونین مراقبت کنین. حالا که داری تو این خونه زندگی میکنی نمیتونی بچه رو بیرون ببری. مردم چی فکر میکنن ها؟ مردم هیچی فکر نمیکنن مامان بزرگ. مونا با بابا خیلی هم خوشحاله. به خاطر همین حرفاتون بود که بچه رو گذاشتم بمونه. ولی پسرم گاهی اوقات حواس پرتی پیش میاد. حتی مادر واقعی هم گاهی حواسش به بچه نیست. آخه من که ازتون شکایتی ندارم. من فقط نمیخواستم بچه‌ها زحمت اضافه‌ای برای کسی داشته باشن. برای همینم از مادر واقعیشون جداشون کردم. یالا گلزار بریم. با دیدن این وضع واقعا براتون ناراحتم. اون پسری که روز و شب انقدر به فکرش هستین هیچ وقت به فکر آبرو و عزت شما نبود، نه در گذشته، نه الان، نه در آینده. रुख पे लिखी है बचपन कहानी آره شنیدم کلاس یوگا شروع شده. منم خیلی میخوام شرکت کنم ولی میدونی که صبح زود بیدار میشم و بعدش هم باید بیام سر کار. اگه کلاس شب بود بهم خبر بده. میدونم سرخیز بودن خیلی خوبه. یه دقیقه وایسا ببینم امروز که روز تعطیلی نیست نه؟ پس کارمندا کجا رفتن؟ اونا که همیشه قبل از من میومدن. الو آره بگو. باشه درسته. من چند دقیقه دیگه با تماس میگیرم. حتما یه مشکلی پیش اومده. شما چرا اینجا وایسادین؟ خودتون ببینین خانم. بله قربان، ما 20% کارا رو تموم کردیم. توی 2 روز. بله قربان، میدونم که توی 2 روز بعد همه کارا رو انجام میدادیم. بله. من نمیدونستم که مشتری اینقدر کم فرصت میده وگرنه من از قبل همه چی رو حاصل میکردم. آقا شما نگران نباشین، به هیچ وجه نمیذارم این پروژه دستم در بره. بیا دختر عزیزم، بیا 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 بیا، بخور بخور بخور. آفرین عزیزم، آروم عزیزم. اینجا چه خبره؟ ببخشی؟ بله قربان. من تا چند ساعت دیگه بهتون خبر میدم. ممنونم. رئیسم تو روز 100 بار تماس میگیره، به این فکر نمیکنه که وقتمون تلف میشه. سارا خانم؟ سارا؟ بله آقا دارم میشنوم. شما نمیشنوی و نه هیچ نظر خلاقانه‌ای میدین. ببینید سارا خانم، اگه ذهنتون هنوز درگیر مشکلات خانوادگیه پس صادقانه به هم بگین. من این پروژه رو به یکی دیگه میسپارم. نه آقا اصلا اینجوری نیست. دیگه فرصت شکایت رو بهتون نمیدم. باشه، اون طرحایی که براتون فرستاده بودم رو در موردش اطلاعات بیشتر پیدا کنین، بعد همشون رو برام ایمیل کنین. و دیگه امروز کافتریا واسه نهار نمیرم، همینجا نهار میخوریم تا وقتمون هدر نره. باشه آقا. عجله کنین.
شما با تلفنی حرف زدن من مشکل داشتین. حالا بچه شیرخورتون آوردین تو دفتر. تمام مدت داشتی با تلفن حرف میزدی. هر چیزی یه حدی داره نه؟ حالا دختر منم 2-3 باری گریه کرد، مگه چی میشه؟ خب میذاشتینش همونجا که بتونه راحت گریه کنه. اینجا محل کار مهد کودک که نیست. آره درست میگی، مهد کودک نیست. ولی تو هم میتونی بری بیرون با تلفنت حرف بزنی، درسته؟ اینجا جای حرف زدن تو نیست. محل کار تلفنی حرف زدن ممنوع نیست. منم تو محل کار اجازه دارم دخترمو بیارم. شما عقلتون سر جاشه؟ بله عقلم سر جاشه. من مخصوصا از رئیس اجازه گرفتم و شرطم هم واسه کار همین بود. من باور نمی‌کنم. منم لازم نمیبینم بهت ثابت کنم. به هر حال اگه با سارا درست زندگی می‌کردی مجبور نبودی الان با بچه بیای سر کار. تو حق نداری تو مسائل شخصیم دخالت کنی. منم میتونم در موردت حرف بزنم ولی سرم تو کار خودمه. خدایا من دیگه نمیتونم اینجا کار کنم. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. مغازه همین سر کوچه است. چرا یه ساعت دیر کردی؟ کجا بودی ها؟ مغازه شلوغ بود. خب داری دروغ میگی. سرتو بیار بالا به چشمام نگاه کن حرف بزن. با تو هم حتما با بچه‌ای تو کوچه بازی میکردی نه؟ نه من با بچه‌ها بازی نمیکردم. بازم دروغ؟ به من نگاه کن، تو چشمام نگاه کن و حرف بزن. سر صبحی به بابا چیا میگفتی ها؟ کمانا رو با خودت ببر دفتر، اینجا هیچ کس مواظبش نیست. صبح تا شب کاراتون رو انجام میدم، بازم راضی نیستی؟ گریه نکن وگرنه چشماتو در میاره. عمدن کیسه رو زمین انداختی. پسر یه احمق، همشو حروم کردی. جمعش کن، زود جمعش کن. از دستم افتاد. عنبر عقلتو از دست دادی؟ داری زیادی رو بچه دست بلند میکنی. مامان بچه ها رو همینجوری تربیت میکنن. اگه زیادی نازشون رو بکشیم اون وقت رو سرمون سوار میشن. ساکت حرف نزن، داره حرفای چرت و پرت میگه. مامان یادتون نیست بابا چیا میگفت؟ بزن مهر و محبت بده اما ابهتت هم حفظ کن. تو مسائل بچه ها منم همین روشو به کار میبرم. مامان شما یادتون نیست که چطوری داداشو تربیت کردین؟ واسه همینه که الان اون انقدر سر به هوا شده. داره چرت و پرت میگه. بس دیگه عزیزم آروم باش. آقا شما چطور اجازه دادین بلال با بچه بیاد سر کار؟ عجیبه واقعا. شرکت منه، دفتر منه و تو داری از من بازجویی میکنی؟ آخه این کار قانونی نیست. میشه بگی کدوم قانون؟ مگه نوشته شده؟ من که تا حالا هیچ جا نخوندمش. منظورم اینه اینطوری نمیشه کار کرد. میدونم، ولی از یه جایی باید شروع کنی مگه نه؟ آخه اون گریه میکنه، من حواسم پرت میشه، نمیتونم کار کنم. ما با سر و صدای ماشین هم کار میکنیم نه؟ حتی بعضیا هدفون میزنن و آهنگ میشنون ولی بازم کارشون رو انجام میدن. شما هم همین توصیه رو به بلال کرده بودین دیگه. این یعنی اون میاد همه اتفاقا رو میذاره کف دستتون. خانم رومینا، هنوزم که دارید به شکایتتون ادامه میدین. آخه اگه بچه با صدای بلند گریه کنه چه ایرادی داره؟ والا من که از صدای پرنده ها و بچه ها خیلی خوشم میاد. واسه من خیلی جذابه. باشه آقا، ممنون. بفرمایید. این زندگی که تو برای آهای ملی، این تو قسمت قبلی ازدواج دوم کرد. دیگه نمیتونم تحمل کنم. حالا ببین زنش چی کارش میکنه. مامان دیگه خیلی شد. من میرم افروز از اتاق بیارم بیرون. چی شده دخترم؟ چرا نگران شدی؟ برو تو اتاقت استراحت کن. مامان من نمیتونم تحمل کنم. بذارین از اتاق بیاد بیرون. مامان سارا راست میگه. 2 روز اون بیچاره تو اتاق حبسه. پس میخوای یه کاری بکن.
اونو از اتاق بیار بیرون، منو به جاش حبس کن. خوبه نه؟ چون وقتی بیرون بیاد باز کارایی میکنه که من نمیتونم تحمل کنم. باز یه کاری دستش میدم. من تو اتاق حبس باشم، شما هر کاری دلتون بخواد میتونین انجام بدین. مامان از اینجور حرفا نزنین دیگه. پس چی کار کنم؟ بابا تو نگاه کن. قبلا دخالت کردن تو هر مسئله‌ای وظیفه‌ش بود. ولی از وقتی عزیز دردونش دست گل به آب داده، دهنشو بسته و حرف نمیزنه. بلای جون من شده. هر آدمی خودش بلا رو به جون خودش میخره. وقتی اینو نتونستم یه عمر بهت بفهمونم چطوری به دخترات حالی کنم؟ ببینی نمایش سکوتو که راه انداختی اینو من خیلی خوب میفهمم. همه مسئولیت‌ها رو گردن من انداختی و خودت داری لذت میبری. بفرما. ببین چطوری با زبونت منو دیوونه کردی وقتی دخالت میکردم. حالا هم که دخالت نمی کنم داری آتیش میگیری. تو از کی تا حالا صبور شدی؟ ها؟ از وقتی تو رو شناختم، از همون روز اولش میخواستم از زنی مثل تو دوری کنم. همین. میخوام تو لاک خودم باشم. دخترم این چه کاری بود که کردی؟ حالا که آزادش کردی، هر غلطی که کرد مسئولیتش گردن خودته. حسابشو از تو میگیرم. هنوز عقلش سر جاش نیومده. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. گلزار موضوع چیه؟ این روزا خیلی ساکت شدی عزیزم. حرف زدن هیچ فایده ای نداره بابا. حرف دلتو نباید نگه داری، بلکه باید بگی. خاله افروز چرا نمیاد منو ببینه؟ من بهش زنگ زدم ولی گوشیش خاموش بود. میخواستم برات همون هواپیمایی رو بخرم که مامانت برات خریده بود. من اونی که مامان داده رو میخوام. آخه این چه حرفیه که میزنی پسرم؟ پس منم دیگه نمیخوامش. باشه. راستی گلزار آخر هفته بریم بیرون تفریح کنیم؟ دلم نمیخواد تفریح برم. چرا؟ مگه دلت چی شده؟ گلزار تو چیزی رو از من قایم میکنی؟ ببین من این رفتار رو تو اصلا دوست ندارم. بابا شما و مامان وقتی با هم بودین همه چی چقدر خوب بود. पास मेरे आस छुपी है, आस में अपनी सांस जुड़ी है, जख्म सारे गिन लिए हैं. دخترت اینجا بالا آورد و من تمیزش کردم. خب برای بچه تو این سن عادیه. میدونم ولی همه اتاق بوی گند گرفته. از خوشبو کنندم خوشم نمیاد. برای سرکار خانم شما اسپری مورد علاقتون رو به من بگی، من فردا صبح براتون میخرم. ممنون، خریدم میکنه. هر روز باید این دخترش رو تحمل کنم. بابا شما که قدرتم بودین، شجاعتم بودین. حالا که شما منو رها کردین من چطوری با همه بجنگم؟ دخترم به حرفم گوش بده، تو هم ساکت بشی. دیگه هیچی عوض نمیشه. هر مظلومی اگه همین فکر رو داشته باشه و سکوت کنه، ظلم هیچ وقت تموم نمیشه. بین ظلم و دیوونگی تفاوت وجود داره. والا یه بار من تو رو از کام مرگ بیرون کشیدم، دیگه نمیتونم هر دفعه از این بیمارستان به اون بیمارستان برم. خدای نکرده اگه چیزیت میشد من به مردم چی میگفتم؟ که خونوادم خودشون یکی یکی افتادن به جون هم دیگه؟ کافیه دخترم،
مامان تو کاسه صبرم و لبریز کردین. اگه سارا و بلال با هم آشتی کردن که چه بهتر، وگرنه از طرف من آزادن، هر کاری میخوان بکنن. شما فقط ساکت بمونین و کارشون نداشته باشین. باشه من میرم. الو، سلام علیکم عمو جان. من افروز هستم. بله افروز، چطوری؟ گوشی چرا خاموشه؟ گلزارم خیلی دلش برات تنگ شده. اگه شما یه کاری بکنین گلزار دیگه هیچ وقت دلش برام تنگ نمیشه. چه کاری؟ با من ازدواج میکنین؟ چی شده افروز؟ تو چرا انقدر ترسیدی؟ داداش بلال، من با بدبختی تونستم بیام اینجا. چرا؟ چی شده؟ خاله افروز، شما چرا نیومدین منو ببینین؟ شما میدونین که من خیلی دلم براتون تنگ شده بود. لطفاً از این به بعد بیشتر بیایید لطفاً. چی شده؟ रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.